درود عزیزان دل دکتر شوبیر. در این ویدیو میخوام در مورد نحوه درمان یبوست در خانه صحبت کنم. اکثر مردم فکر میکنن یبوست به معنای عدم دفع مکرر مدفوع به اندازه کافیه. اما در واقع یبوست پیچیده تر از این حرف است. در این ویدیو قصد دارم از عادی ترین نوع یبوست تا اون شدیدترین و لجبازترینش رو مورد بررسی و درمان قرار بدم. چه عواملی باعث یبوست در شما میشن؟ چه مواد غذایی باید بخورید؟ چه مواد غذایی اصلا نباید بخورید؟ چه داروهایی برای درمان یبوست وجود دارن؟ روش‌های جدیدتر و مدرن‌تر کدومن؟ همه این سوالات در این ویدیو جواب خواهند داشت. اگر عضو کانال یوتیوب من نیستی، حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم روی اول قرار بده. اگرم از این ویدیو خوشت اومد و برات مفید بودش، حتما لایکش کن. تعریف پزشکی یبوست میگه اگر شما کمتر از 3 بار در هفته مدفوع میکنید یا در هنگام مدفوع کردن باید کلی زور و انرژی از خودتون به خرج بدید، یا اگر شکل مدفوعتون مثل سنگ و سنگریزه هستش، و یا حتی اگر بعد از هر تخلیه بهتون احساس دفع ناقص دست میده، شما در دسته کسانی قرار خواهید گرفت که مشکل یبوست دارن. زمانی که مدفوع داره در روده بزرگ با سرعت خیلی کم حرکت میکنه، روده بزرگ در کمال بیمرامی میاد و کلی آب از این مدفوع جذب میکنه و باعث میشه مدفوع شما سفت‌تر و سفت‌تر بشه. در همین حین شما با مصرف میزان کم فیبر و ننوشیدن مایعات کافی میتونید به شدت یبوست بیافزایید. در عین حال عواملی چون سابقه جراحی روده بزرگ، دیابت، سابقه اختلالات گوارشی مثل سندرم روده تحریک پذیر، سابقه انسداد روده و یا حتی بارداری هم میتونن باعث یبوست بشن. دوستان عزیزی که در حال مصرف دارو برای مشکل دیگه ای هستن باید بدونن که مصرف بعضی داروها خودش مستقیما باعث یبوست میشه، مثل آنتاسیدهای حاوی آلومینیوم و کلسیم چنل بلاکرها، داروهای ضد تشنج، دیورتیک ها، مکمل‌های آهن، حتی داروهای مسکن مخدردار و داروهای مورد استفاده برای درمان بیماری پارکینسون. شما دوست عزیزی که همش در حال استراحت هستیم، یا شمایی که به علت کار پشت میزتون فعالیت بدنی کمی دارید، و یا شمایی که سن بالایی دارید و فکر میکنید دیگه جوان نیستید و این شده توجیه تنبلیتون. بدون که یکی دیگه از دلایل بسیار رایج یبوست عدم فعالیت بدنیه. تحقیقات علمی انجام شده سر این موضوع. افرادی که ورزش میکنن، تنبلی نمیکنن، روزی 1 ساعت برای بدنشون وقت میذارن، نسبت به سایر افراد کمتر دچار یبوست خواهند شد. سالمنده عزیزم، بدون که افزایش فعالیت بدنی در قالب ورزش منظم به بهبود یبوست در شما کمک میکنه. افرادی که چندین روز یا هفته فقط در رخت خواب و مبل در خونه میگذرونن بیشتر در معرض خطر یبوست هستن. بودن عزیزانی که به من گفتن آقای دکتر ما همش ورزش میکنیم، دارو مصرف نمیکنیم و کلی آب مینوشیم در روز ولی بازم یبوست داریم. آخه چرا؟ ببین عزیزانم، علت مهم دیگه در به وجود اومدن یبوست مصرف کم فیبره. تو که میبینی خیلی وقت غذا خوردی ولی رودت تنبله، باید غذاهایی بخوری که فیبر بیشتری دارن. همین اندازه و وزن مدفوع شما رو افزایش میده و نرمش میکنه و خب همه ما میدونیم که دفع مدفوع حجیم و نرمتر راحت تره. دقت داشته باش عزیز دلم که اصلاح رژیم غذایی مهمترین قدم برای درمان یبوسته. حتی مهمتر از هر دارویی. دارو رو امروز میخوری اثرش فوقش 2-3 روزه. بعدش خودتو معتادش میکنی و وای چه مصیبتایی که بعدش به بار بیاره. زنان کمتر از 50 سال باید روزانه کمش 25 گرم فیبر بخورن و مردان کمتر از 50 سال حداقل باید روزانه 30 گرم فیبر رو بخورن. دوستانی که دل نمیکنن از فست فود و تنقلات مضر، لطف کنن حداقل به بدنشون احترام بذارن، غذاهای پرفیبر هم میل کنن. به غیر از فیبر، پروبیوتیک ها هم نقش خوبی در این مشکل دارن. روده بزرگ ما باکتری های مفیدی داره که جزء طبیعی بدن به حساب میان و برای هضم صحیح غذا بسیار مهمن. بسیاری از انواع باکتری ها به عنوان پروبیوتیک طبقه بندی میشن و در 2 گروه لکتوباسیلوس و بیفیدوباکتریوم جای میگیرن. پروبیوتیک ها تعداد دفعات هفتگی مدفوع کردن رو افزایش میدن.
و به نرم شدن مدفوع هم کمک میکنن. طبق مقاله‌ای که در American Journal of Clinical Nutrition خوندم، پروبیوتیک هایی که حاوی بیفیدوبکتریوم هستن برای این مسئله موثرترن. حالا مواد خوراکی که باید برای جلوگیری از یبوست ازشون اجتناب کنید. اولیش الکل. مشخص دیگه اگر مقدار زیادی الکل بنوشید، میزان مایعاتی که از بدن شما با ادرار خارج میشه افزایش پیدا میکنه. پس باعث کم‌آبی بدن میشه و همین بیشک یبوست رو تشدید میکنه. دومین مورد غذاهای حاوی گلوتنه. گلوتن پروتئینیه که در گندم و جو یافت میشه. خیلی‌ها با خوردن غذاهای حاوی گلوتن دچار یبوست میشن. همچنین بدن بعضی‌ها نسبت به گلوتن کلاً حساسیت بسیار شدیدی داره که این مورد رو به عنوان بیماری سیلیاک میشناسیم. سومین مورد شیر و لبنیات. اگر خیلی محصولات لبنی میل میکنید کمش کنید، چون لبنیات یکی دیگه از دلایل رایج یبوسته، مخصوصا برای کودکان. باقی غذاهایی که نباید مصرف کنید خلاصه میشه در غذاهای سرخ شده، فست فودها و غذاهای فراوری شده. خب حالا وقت این رسیده که داروهای درمان یبوست رو بهتون معرفی کنم. داروهای خط اولی که برای درمان یبوست استفاده میشن رو به عنوان لاکزاتیوز یا ملین میشناسیم. انواع مختلفی از ملین ها با کارایی های متفاوت وجود دارن. اما به زبان ساده ملین ها رو میتوان نوعی دارو تعریف کرد که به فرد کمک میکنه محتویات رودش رو به راحتی خالی کنه. ملین ها رو میتوان به شکل مایعات، قرص، کپسول و یا حتی شیاف مصرف کرد. لاکزاتیو یا ملین ها به 4 گروه اصلی تقسیم میشن. اولین ملین های حجیم ساز هستند که به عنوان مکمل های فیبر هم شناخته میشن و با افزایش محتویات آب و حجم مدفوع به حرکت سریع مواد در روده بزرگ کمک میکنن. هنگام مصرف مکمل های فیبر نوشیدن آب کافی ضروریه. معمولا 12 تا 14 ساعت طول میکشه تا تأثیرش رو بذاره. بزرگسالان مبتلا به یبوست ابتدا باید مصرف این نوع ملین ها رو شروع کنن. دسته بعدی ملین ها رو به عنوان آزموتیک لاکزاتیوز میشناسیم. ملین های آزموتیک با کشیدن آب و بردنش به مرکز روده بزرگ باعث نرمی مدفوع و دفع راحت ترش میشن. مورد بعدی stimulant لاکزاتیوز یا ملین محرکه. ملین های محرک باعث انقباض روده ها و بیرون روندن مدفوع میشن. این نوع ملین ها سریع الاثر هستند و خیلی تیز انقباض ماهیچه‌های روده رو افزایش میدن و در صورت استفاده صحیح بسیار مؤثرن. آخرین دسته از ملین ها رو به عنوان emolient لاکزاتیوز یا ملین های نرم کننده میشناسیم. نرم کننده های مدفوع به آب موجود در روده بزرگ ما کمک میکنن تا راحت تر با مدفوع مخلوط بشن و از خشکی و سفت شدنش جلوگیری کنن. این نوع ملین ها در کاهش زور زدن در هنگام دفع مدفوع مؤثرن، اما اثرشون از باقی ملین هایی که گفتم کمتره و برای افرادی که یبوست موقت یا یبوست مزمن خفیف دارن مناسبه. برای شروع درمان ابتدا باید از ملین های حجیم کننده استفاده کنید، چون در عین حال که خطرشون کمتره تاثیرشون بیشتره. مثلا سیلیون هاسک یا اسپاگولا گزینه خوبیه که علاوه بر منظم نگه داشتن حرکات روده و مدیریت شرایط مزمن یبوست مدفوع رو هم نرم میکنه. البته باز این به شرطیه که آب کافی بنوشید. نمونه های دیگه از ملین های حجیم کننده متیل سلولوز و کربوکسی متیل سلولوز هستن. حالا برای اون دسته از افرادی که ملین های حجیم کننده به تنهایی نمیتونه مشکلشون رو حل کنه، افزودن سایر ملین ها گام بعدی در مدیریت یبوست خواهد بود. نوع بعدی ملین هایی که تجویز میشه معمولا یک ملین آسموتیک خواهد بود. پالی اتیلین گلایکل و لاکتولوز ملین های آسموتیک کاملا مؤثر و بی خطرن. دوز توصیه شده لاکتولوز برای بزرگسالان 15 تا 30 میلی لیتر 1 یا 2 بار در روزه. نتیجه مصرف ملین های حاوی لاکتولوز رو بعد از 1 روز خواهید دید. اگر باز هم از یبوست خلاص نشدید، مرحله بعدی افزودن یک ملین محرکه. ملین های محرک حرکت و ترشح روده رو افزایش میدن. چند ساعت بیشتر طول نمیکشه تا شروع به کار کنن. لیزاکودیل یک ملین محرک خوب و بی خطره
که بدون نسخه در دسترسه. بیزاکودیر یک ملین مفیده. این دارو برای مصرف تک دوز در بیماران مبتلا به یبوست موقت هم مناسبه. نمونه دیگه سدیم پیکوسولفیت. مؤثره اما میتونه باعث اسهال و مدفوع زیادی شلم بشه. اگر هنوزم از یبوست خلاص نشدید و یا یبوست مزمن شدید دارید، میرسیم به مصرف انماس و شیاف. انماس تزریق مایعات به داخل مقعد برای پاکسازی و تحریک تخلیه است. شیاف هم که یک داروی جامده که از طریق مقعد به بدن وارد میشه، مثلا شیاف بیزاکودیر و شیاف سدیم داکیوسید. باز هم اگر یبوست دست از سرتون بر نداشت، لابیپراستون هم داروی خوبیه. لابیپراستون ترشح آب در روده رو افزایش میده که این یعنی مدفوع رو نرم میکنه و همچنین سرعت حرکت مواد در روده بزرگ رو افزایش میده. با نام تجاری لابیلکس و در دوز 8 تا 24 میلی گرم 2 بار در روز میتونه تجویز بشه. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردی. حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم. مراقب هم دیگه باشید. بدرود.